خیلی‌ها فکر میکنن اجرای ریتم با پیک خیلی کار سختیه، ولی تو این ویدیو بهت ثابت میکنم که کار خیلی آسونی. دوست من، تو ویدیو قبلی به 4 تا آکورد یاد دادم که میتونی باهاش 100 تا آهنگ بزنی. اگه اون ویدیو رو ندیدی حتما اون ویدیو رو ببین، لینکش هم اومده روی صفحه. آخر این ویدیو هم یه سورپرایز خیلی خفن برات دارم، پس با هم باش تا آخر ویدیو. نکته اولی که باید بهش توجه کنید انتخاب پیک مناسب برای ریت زدنه. دوستانی پیکایی که دست منن سایزهای مختلفی دارن. میبینید که این پیک 45 میلیمتر خیلی نازکه، پیک 75 هستش که یه سایز متوسطه و پیک 1.14 که خیلی پیکای سفت و محکمی هستن. من اصلا پیکای بالای 1 میلیمتر رو بهتون پیشنهاد نمی‌کنم چون اینا فقط برای ملودی زدن مناسبن. پس اینا رو حذف کنید. انتخابی دارید شما بین پیکایی که سایز خیلی کمی دارن و پیکایی که سایز متوسطی دارن. اگر شما میخواید با گیتارتون مثلا مدت زمان طولانی مثلا 1 ساعت ریتم اجرا بکنید، انتخابی که باید بکنید اینه که شما از پیکای انتخاب کنید که سایز خیلی کمی دارن، برای اینکه این پیکا خیلی راحت‌تر روی سیم ها کشیده میشن و شما میتونید ریتمتون رو خیلی راحت‌تر اجرا کنید. اما نه، اگر قراره که شما مثلا ترکیبی از ریتم و ملودی رو اجرا بکنید، انتخابی که باید بکنید پیک‌های متوسط یعنی سایز 73 یا 70 میلیمتر هستن. اینا خیلی انتخابای بهتری هستن برای شما. دوست من، تو کامنت ها برام بنویس که شما از چه مدل پیکی استفاده میکنید. نکته اولی که خیلی مهمه اینه که شما باید پیکو چطور بگیرید دستتون. پیک رو من به این شیوه، یعنی انگشتمو اینجوری خم میکنم، پیکو میذارم اینجا باشه، از تو قرار میدم روی پیک. اگر این انگشت‌ها باز باشن و بسته نباشن خیلی بهتره اگر انگشتاتون رو باز کنید. اگر نمیتونید که مشکلی نداره، حالا به همین شیوه هم ریتمتون رو اجرا کنید. ما موقعی که میخوایم با پیک ریتم اجرا کنیم از چرخش مچ دستمون استفاده میکنیم برای اجرای ریتم ها. حالا نکته بعدی که خیلی مهمه اینه که پیکتون رو شما یه مقداری بیشتر باید بیرون بیارید. یعنی مثلا اگر برای ملودی زدن اینقدر از پیکتون بیرونه، برای ریتم زدن باید اینقدر از پیکتون بیرون باشه. رفیق من، اگر تا اینجا از دیدن ویدیو لذت بردی، کانال منو سابسکرایب کن، زنگوله کانالم هم حتما فعال کن و حتما کانال منو به دوستان خودت معرفی کن. نکته که باید بهش توجه کنید اینه که بچه‌ها شما ریتمتون رو که می‌خواید اجرا کنید به هیچ عنوان نباید به این قسمت گیتار ضربه بزنید و ریتمتون اینجا اجرا کنید. اینجا چون سیم‌های کمی سفت‌تر هستن، ممکنه پیک شما در بره از دستتون، گیر بکنه بین سیم‌ها. پس بهترین نقطه برای اجرای ریتم از این زاویه، یعنی دقیقاً از اینجایی که انگشتمو قرار دادم به این سمت هستش. یعنی این زاویه که با دستم و با انگشتم براتون مشخص کردم. ببینید تو همین فضا شما باید ریتماتون رو اجرا بکنید. برای ریتم هایی که از تکنیک آپاکادو یا خف استفاده میکنن، بهتری که ما ریتم رو این زاویه اجرا بکنیم، یعنی اینجایی که الان دارم بهش اشاره میکنم. چرا؟ چون اگر شما مثلا بیاین این قسمت اجرا کنید، ممکنه اوایل کارتون باشه خف رو درست اجرا نکنید. پس بهتری که بیاین اینجا خیلی راحت تر میتونید خف رو اجرا کنید. پس ریتم هایی که مثل ریتم 2/4 بهتری که خف رو توی این فضا اجرا بکنید. برای ریتم های ضربی مثل ریتم 6 و 8 سنگین بهتره که ما ریتم رو همینجا اجرا کنیم. چرا؟ چون این ریتم ها ما مدام باید با پیک به سیما ضربه بزنیم. یه وقت اگر اینجا اجرا کردیم امکان داره مثلا پیک ما بیفته داخل سازمون و یکم برامون اشکال به وجود میاره. یا ریتم های مثل ریتم 4/4 بهتره که تو این زاویه ما ریتم ها رو اجرا بکنیم. حالا نوبت رسید به نکته خفنی که اول ویدیو گفتم. نکته‌ای که میخوام بهتون بگم اینه که بچه‌ها ما وقتی داریم با پیک به سیم‌ها ضربه میزنیم برای اجرای ریتم، بهتره که ما پیکمون صاف باشه، یعنی تو این زاویه باشه، انگشتمون به این شکل خم نباشه. اگر اینجوری باشه ما معمولا برای ملودی زدن به این فرم بهتر بگیریم پیکمون رو، ولی موقعی که میخوایم ریتم بزنیم بهتره که پیک صاف باشه که کشش بهتری روی سیم‌ها موقع اجرای ریتم‌های ضربی داشته باشیم. دوست من، امیدوارم که تا اینجا از دیدن این ویدیو لذت برده باشی و از مطالبی که گفتم بهترین استفاده رو بکنی. اگر ویدیوهای قبلی کانالم ندیدی حتما برو اون ویدیو رو ببین، چون این ویدیوها به هم دیگه وصل میشن و یواش یواش میتونی گیتار رو از صفر شروع کنی به یاد گرفتن.